امروز اول هفته است، 26 مهر ماه 1404. خدایا گاهی حس میکنم همه چی آرومه، اما دلم بیقراره. یه اتفاق قشنگه، یه نشونه از تو، یه لبخند از آسمونت، یه قرار دل که از سمت تو برسه. میدونی ما آدما زود خسته میشیم، زود دل سرد میشیم، ولی تو همیشه همون خدای مهربونی که حتی وقتی ما دل نمیدیم باز هم روزی عشق و امید رو میفرستی. خدایا اگه قرار امروز چیزی رو ازم بگیری، یه آرامش عمیق‌تر جاش بذار، و اگه قرار چیزی بدی، بذار چیزی باشه که منو به خودت نزدیکتر کنه. بذار امروز یه شروع آروم باشه، با دلی مطمئن، با ایمانی تازه، با امیدی که از خودت میاد. الهی آمین.